نهج البلاغه امیرالمؤمنین علیه السلام. بله، در اینجا ملاحظه بفرمایید امیرالمؤمنین علیه السلام از آینده خبر گفت که من اقوامی را میبینم که در آینده مغول ها حمله میکنن و چهرهایشان اینجوریه، بسیار جنگجو، بسیار شجاع، آدم کش، اینا میآیند خاورمیانه را فتح میکنن. خب خبر از آینده داد. یک کسی گفت یا لقد اعطیت یا امیر المؤمنین علم الغیب، گفتن شما علم غیب دارید. امیر المؤمنین علیه السلام خندیدن و گفتن یا اخا کلب، ای برادر قبیله کلب، لیس هو بعلم غیب و هو انما تعلم من ذی علم. این علم غیب نیست، من این را از رسول الله صلی الله علیه و سلم آموختم. این علمی است که من از پیغمبر، در حالی که خودش از آینده خبر میده که چند صد سال بعد، 500 600 سال بعد دیگه